استالین، موسولینی، فرانکو، هیتلر، ناصرالدین شاه قاجار و سید علی خامنه‌ای. چرا این دیکتاتورها به هنر علاقه داشتند؟ این چرا موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت امیر طاهری است. بدانید و آگاه باشید شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. چرا تمام این دیکتاتورها کسانی که در تاریخ خب به عنوان دیکتاتور ما میشناسیمشون علاقه به هنر داشتن؟ وجه تشابه این افراد چیه؟ اگه بخواید مثلا داخل یک جمله بگیم که آقا یعنی یه علت العللی بخواید بگید که چی هست، که بعد بیام سراغ ناصرالدین شاه قاجار و سید علی خامنه‌ای. بعد اول اشخاصی که گفتی اینا خیلی با هم فرق دارن، برای اینکه هیتلر مثلا به نقاشی علاقه‌مند بود و تا یه اندازه خیلی کمی به سینما. استالین امیدوار بود نویسنده بشه و در آغاز جوانیش هم یک رمان کوتاهی مرتکب شده بود، ولی دنبال شعر و اینجور چیزا نبود. موسولینی هم که خودش رو تاریخ نویس میدونست، در واقع که برنامه داشت برای نوشتن تاریخ روم در 12 جلد که هیچ کدوم از اونها رو ننوشت. ولی کسای دیگه بودن، مثلا مائو تسه خب شاعر بود، می‌بینی شعر میگفت خیلی مفصل. از قضا من یکی از اشعارش هم به اسم چانگشا که یه شعر نسبتا طولانیش هست ترجمه کردم به فارسی. البته شعر خوبی نبود ولی خب به هر حال شعر مائو تسه بودش. برژنف دیکتاتور شوروی خودش رو رمان نویس میدونست و جایزه نوبل ادبی شوروی رو دریافت کرد. به عنوان قهرمان ادبی بهش بهترین جایزه رو دادن، ولی البته الان کاملا فراموش شده. انور خوجه دیکتاتور آلبانی سعی میکرد شعر بگه، یه شعرهایی مرتکب شده بود که البته بهتر بود که مرتکب نشه. ولی علتش چی هست؟ علتش این هست که دیکتاتورها به طور نابخودآگاه میدونن که در زمینه کاری که میکنن شکست خوردن و در نتیجه سعی میکنن که یه زمینه دیگه‌ای برای خودشون پیدا بکنن. حالا بعضی وقتا این زمینه رو در ادبیات و هنر پیدا میکنن، بعضی وقتا در چیزهای دیگه. مثلا معمر قذافی دیکتاتور لیبی فکر میکرد که طراح اتومبیله و یک اتومبیلی طراح کرده بود برای رقابت با فراری، اتومبیل معروف ایتالیایی. یعنی دیکتاتور فکر میکنه که اگه در کار اصلی شکست خوردن ممکنه در کار دیگه‌ای موفق باشه. آقای خامنه‌ای هم البته میدونین به شعر علاقه‌مند، شعرهای زیادی گفته که البته منتشر نکرده بیشتر اشعارش. دو سه تاشو من بیشتر ندیدم و یکیش هم من ترجمه کردم باز به انگلیسی. منتها در این مورد مهدی اخوان یا میر موحید در پاریس که اومده بود باهاش صحبت می‌کردیم در این زمینه، چون خامنه‌ای خیلی حسود اخوان بودش. اخوان و محمد قهرمان یه شاعر دیگه مشهد، خامنه‌ای خیلی به اینا حسادت می‌ورزید چون شاعران بزرگ و معروف بودن و خامنه‌ای در اون موقعیت نبود. من از امید پرسیدم که چرا خامنه‌ای اشعارش رو چاپ نمی‌کنه. گفت که این مسئله رو مطرح نکنین، ایشون به حد کافی به بقیه اینا صدمه زده، بهتره دیگه به شعر صدمه نزد. خود آقای خامنه‌ای هم در بیوگرافیش یا سر زندگیش نمیدونم خوندین یا نه که زیر عنوان قطره خونی که لعل شد از عشقش به شعر میگه من خیلی علاقه‌مند بود به امیری فیروزی، از سرای معروف آنداران نزدیک بشه و خلاصه در این زمینه کتابایی که دوست داره گفته و همه اینا چیزای عجیب غریبی هستن که میتونیم راجبش صحبت کنیم اگه بخوایم.
خب نگاه کنید در مورد اینکه خب خامنه‌ای سالیانه جلسات شعری هم در ماه رمضان میذاره که شاعران درباری، شاعران بیت خودش رو دعوت میکنه و اونجا نمیدونم در مورد شعر صحبت میکنه، در مورد سینما اظهار نظر میکنه، در حوزه موسیقی اظهار نظر میکنه. به موضوع خامنه‌ای مفصل خواهیم پرداخت، یعنی در ادامه برنامه میرسیم. الان در مورد اینکه چرا در مورد اون بحث اینکه دیکتاتورها و هنر و اینها فکر نمی‌کنید به این خاطره که این دیکتاتورها اهمیت هنر رو میدونن و میدونن که وقتی که داخل هنر چیزی تثبیت بشه و به واسطه هنر یک بخشی از یک جامعه، یک سیاست روایت بشه، اون ماندگار میشه و به خاطر به دنبال ماندگاری خودشون به واسطه هنر هستند. این یه موضوع دیگه ایه. میدین تمام دیکتاتورها یا مستبدها سعی میکنن از هنر برای توجیه و مشروعیت دادن به نظامشون استفاده بکنن، ولی این به معنا نیست که خودشون وارد خلاقیت هنری میشن. میدونین از روم قدیم شعار قیصرها این بود که جامعه دو چیز لازم داره، یکی نون برای خوردن، یکم نمایش برای سرگرم شدن. بنابراین قیصر یا سزار روم هر سال جشن مفصلی برگزار میکرد، گلادیاتورها هم دیگر میکشتن، حیوانات عجیب غریبی که از نقاط مختلف امپراتوری اومده بودن به نمایش داده میشه، شاعرها شعر بخوندن، رقاصا میرقصیدن، یعنی یه جنبه هنری داشت. هیتلر هم همونطور که میدونید خب بزرگترین برنامه‌های هنری، فستیوال‌های فیلم و اینا رو برگزار میکرد. ولی مسئله اینکه خود دیکتاتور در خلاقیت هنری بخواد سهمی بگیره یه موضوع دیگه، و اینا همه کیم جونگ اون الان و پدر بزرگ کیم ایل سونگ از مسائل هنری در چارچوب خودشون خیلی استفاده میکنن. یعنی هر سال بالاهای مختلف، فیلم‌های مختلف اینا درست میکنن. همینجور هم چین کمونیست حتی در دوران به اصطلاح انقلاب فرهنگی، ولی چیزی که اینا خلق میکنن شبه هنره، هیچ وقت هنر واقعی نمیشه. مثلا ببین پیش از اومدن هیتلر آلمان یکی از میشه گفت بهترین و برجسته ترین سازنده های فیلم سینمایی بود در دنیا، همراه با هالیوود، و فیلم های فوق‌العاده‌ای درست کردن. یعنی اگر کارگردانان پیش از هیتلر رو ببینیم اینا همه کلاسیک های سینما هستن که بعدن هم خیلیشون مهاجرت کردن به آمریکا وقتی هیتلر اومد سر کار. ولی در اون دوران 12-13 ساله‌ای که هیتلر سر کار بود، استودیوی اوفا بود اونجا، از نظر فنی تکنولوژی اینا خیلی جلو بود، حتی از هالیوود هم جلوتر بود، ولی به جز یکی دو تا فیلم نتونستن فیلم خوب درست بکنن، برای که دیکتاتور همیشه اونجا هستش و خور و پف میکنه، دستور میده، اذیت میکنه، میترسین ازش. در دیکتاتوری نمیشه هنر به وجود آورد. یکی از عمده ترین دلیل هاش اینه که خب دیکتاتورها به دنبال تکثیر اون ایدئولوژیشون در هنر هستن، در حالی که اصلا ذات هنر، همون هنر واقعی که ازش از این واژه استفاده کردید، همیشه در طول تاریخ مقابل دیکتاتوری، مقابل استبداد ایستاده بوده و اینجور چیزها. بیام سراغ سید علی خامنه‌ای و ناصرالدین شاه قاجار. خب خامنه‌ای طی سخنرانی هایی که در دهه‌های گذشته داشته انتقاداتی به دوره قاجار داشته، اما خب تایید کرده، خیلی یه طورایی صحبت کرده که گویا مثلا ناصرالدین شاه قاجار واسش یک الگو میتونه محسوب بشه. بنا به گفتاش تلویحاً مستقیم این اشاره نکرده، ولی تلویحاً زبونم نچرخید میشه این برداشت رو داشت نسبت به این قضیه. چه وجه تشابهی بین ناصرالدین شاه قاجار و سید علی خامنه‌ای در حکومتداری، در دیکتاتوری و اینجور چیزها هست؟ آیا واقعا سید علی خامنه‌ای ناصرالدین شاه قاجار رو الگوی خودش قرار داره در حکمرانی؟ چون که مثلا با رضا شاه و محمد رضا شاه خب دشمنی داره، خب این کاملا مشهوده، به کرات صحبت کرد. یکی از مهمترین و بزرگترین دشمنانی که جمهوری اسلامی داره و میدونه که در جامعه پایگاه مردمی دارن، خب شاهزاده رضا پهلوی به واسطه دشمنی که با محمد رضا شاه و رضا شاه داره، خب قاعدتاً به این خاطر که شاهزاده وارث اون تاج و تخت هست، خب دشمنی هم با شاهزاده داره. در نتیجه در مورد دوران پهلوی و خاندان پهلوی اصولا مثبت صحبت نمی‌کنه، ولی در مورد قاجار صحبت‌های مثبتی هم داره. بله، البته تو صحبتتون اشتباهی گفتیم محمد رضا شاه قاجار. عذرخواهی می‌کنم، ببخشید، عذرخواهی می‌کنم، معذرت می‌خوام. بله. ببینید واقعا نمیخوام بگم قیاس به الفارقه، ولی یک مقایسه دشواری هستش، برای اینکه
امکاناتی که آقای خامنه‌ای برای ادامه رژیم استبدادیش داره به هیچ وجه در اختیار ناصرالدین شاه نبود. ناصرالدین شاه واقعا کنترلی روی ایران به اون صورت نداشت. یه پادشاهی بود در قصر خودش سبزی پاک میکرد، آش نظری می‌خورد، گاهی میرفت شکار، به حرمسراش میرسید، سفر به خارج میکرد، ولی امکانات کار بزرگ خوب کردن و کار بزرگ بد کردن نداشت. آقای خامنه‌ای این امکانات رو داره، از نظر اینکه خب بالاخره ایران به شکرانه دوران پهلوی زیربنا داره، یه دولتی داره، یه دستگاه بوروکراتیکی داره که کار میکنه، درآمد نفتی فوق‌العاده داره، افراد تحصیل کرده داره، خیلی کارا رو میتونه بکنه. دیکتاتور کنونی ایران یعنی آقای خامنه‌ای که اون موقع ناصرالدین شاه نمیتونست بکنه، ولی وجود مشترکشون هر دو اعتقادشون به خرافاتی است که دور شیعه‌گری درست شده. مثلا آقای ناصرالدین شاه خب تکیه دولت رو درست کرد، میرفت گریه میکرد توی مراسم روزخونی. تقویم ایران مثل امروز در جمهوری اسلامی، تقویم ایران پر از مسائل مربوط به اماما، شهدا و غیره بود. از این نظر خب طبیعی است که آقای خامنه‌ای خودشو به ناصرالدین شاه نزدیک می‌بینه، نه به رضا شاه کبیر یا محمد رضا شاه که ایرانگرا بودن و تقویم ایران رو پر کرده بودن از روزهای ایرانی، روزهای بزرگداشت ایران. یعنی برای شاهان پهلوی ایران در درجه اول اهمیت داشت، برای آقای خامنه‌ای و تا یه حدی ناصرالدین شاه اسلام شیعه در درجه اول اهمیت داشت. بنابراین از این نظر مسلم با هم نزدیک بودن. از این گذشته جمهوری اسلامی حتی پیش از جریان 57 دشمن اصلی خودش رو پهلوی‌ها میدونست، برای اینکه پهلوی‌ها برآورنده خواست‌های مشروطیت بودن، یعنی ایجاد یک دولت معاصر، یک دولت منظم، یک دولت مرکزی، حقوق شهروندان رو شناختن و تحقق دادن، یعنی کاملا چیزایی که فرق داره با ارزش‌های اسلامی که آقای خمینی و خامنه‌ای دنبالش هستن، در حالی که ناصرالدین شاه دنبال این چیزا نبود اصلا. سعی می‌کرد یک بخش‌هایی از تمدن امروز رو وارد ایران بکنه، ولی اونم به نفع اون سازماندهی که خودش درست کرده بود. خب خامنه‌ای هم می‌بینیم که در یعنی جدا از اون خب قاعدتاً جهان امروز جهان ناصرالدین شاه نیست. جهان امروز تکنولوژی هست، سوشال مدیا هست، اینترنت هست، خیلی اتفاقات دیگر هست. جهان مدرن قشنگ انسان سنتی رو بلعیده، ولی خب می‌بینیم که مثلا در حوزه‌های برفرض مثلا سید علی خامنه‌ای در چند دهه گذشته از زمانی که زمام مملکت رو در دست گرفته، ادبیات کودک رو در دست گرفته، نظارت کامل بر هنر داره، مؤسسات و سازمان‌هایی در حوزه هنری ایجاد کرده، همون سازمان تبلیغات اسلامی، حوزه هنری که کاملا زیر نظر بیت خودش هستن، انتشاراتی مثل انتشارات قدیانی که در حوزه ادبیات کودک کار میکنه و خیلی چیزهای دیگر رو ما داریم میبینیم که در همون راستایی که مثلا ناصرالدین شاه میاد دارالفنون رو بنا به نمیدونم اون ایده ها، اون تفکرات و اون خواست هایی که داشته پایه‌ریزی میکنه، پیاده میکنه، عمومی میکنه. و از طرف دیگه اون بحث خرافه فکر میکنم بزرگترین وجه اشتراک سید علی خامنه‌ای و ناصرالدین شاه باشه. به این حالا مثال هایی که در سالهای گذشته خیلی عمومی شده، اون صحبتی بود که یعنی یک فایلی بود که از سخنرانیش در دهه 60 بود اومد بیرون که اونجا برمیگرده میگه که خدا با زبان من صحبت کرد، یا اینکه یکی از نزدیکانش برگشت چند سال پیش گفت که زمانی که به دنیا اومده گفته یا علی، و یا اتفاقات دیگر، یا اینکه مثلا همین چند روز پیش سایت سید علی خامنه‌ای فیلمی یعنی یک شعری از سید علی خامنه‌ای منتشر کرد که اونجا خودش رو رند تعریف میکنه و اینجور چیزها. آیا به دنبال با این خرافه پرستی و ترویج خرافه پرستی به دنبال جاودان کردن خودش، چون به هر حال یک سری تعاریف در خرافه هست، یک سری تعاریف در جادو هست و اینها هم خب به این چیزها باور دارن، یا اینکه نه علت العلل دیگری داره؟ نه دیگه، ببینید همونجور که آقای خمینی و آقای خامنه‌ای بارها گفتن، واجبترین یا اوجبات این رژیم حفظ خودشه. رژیم‌های استبدادی همه همینطور هستن، یعنی در درجه اول
مسئله ادامه خودشون براشون مطرحه، کار خاصی نمیخوان بکنن، به همین جهت هم هیچ وقت نمیتونن هنر به وجود بیارن. مثلا این فتاد شوروی بیش از 7 دهه وجود داشت ولی نتونست یه شاعری در حد مثلا پوشکین یا لرمونتوف به وجود بیاره. یه شاعر به وجود آورد که اونم البته خودکشی کردش، نتونست یه رمان نویس مثل تولستوی به وجود بیاره یا تورگنیف به هیچ وجه. همینجور هم آلمان، کشوری که نمیدونم گوته به وجود آورده بود، لسینگ، شیلر و خیلی دیگه در اون 13 سال هیتلر یه دونه رمان نویس یا شاعر واقعی به وجود نیاورد، یعنی نتونست به وجود بیاره. چین هم همینجور. چین هم میدونین مردم فراموش میکنن برای اینکه ادبیات چین ناشناخته است در سطح دنیا، ولی واقعا چین یک سنت شعر فوق‌العاده‌ای داره که من شخصا اینو چندین سال پیش کشف کردم با کمک ازرا پاوند، شاعر آمریکایی که یه مقداری زیادیش رو ترجمه کرده بود، ولی اینا ناشناخته بودن. ولی دوران ماوتسه تا همین دوران کنونی یه دونه شاعر جدی اینا نتونستن درست بکنن، برای که دیکتاتوری و شعر با هم نمیخونن، دیکتاتوری و هنر با هم نمیخونن. هنر و شعر و ادبیات و فلسفه همیشه ضد دیکتاتوری و استبداد هستن، نه در تاییدش. اگرم در تاییدش باشن کارشون نمیگیره. مثلا الان در آخرین آماری که خود بیت آقای خامنه‌ای داده بود برای این جلسات شعر و اینا که میذاره، میگه 15,000 تا شاعر در ایران وجود دارن که خیلیشون شعرهاشو می‌نویسن برای، ولی هیچ کدوم از این شعرا شناخته شده نیستن برای توده مردم. هیچ کدوم نتونستن اثری به وجود بیارن که ماندنی باشه. اون چند تا شاعری هم که هنوز مطرح هستن که مثلا محمد علی بهمنی که چند روز پیش فوت شد، اینا همه از میراث گذشته هستن، یعنی کسانی هستن که در دوران پهلوی شکل گرفتن، یا مثلا حسین منزوی که ازش صحبت می‌کنن، ولی بقیه چیز جدیدی نتونستن دادن، برای که از زمین خشک و دیکتاتوری و استبدادی زمین خشکه، چیزی در نمیاد. هر چقدر آب بهش بدی، هر چقدر بهش کود بدی، هر چقدر بهش برسی، خرج زیادی میشه الان از طرف جمهوری اسلامی، ولی نمیتونن واقعا هنر به وجود بیارن. در زمینه سینمایی 2-3 تا فیلم خوب به وجود، اونم باز کسانی هستند که مثلا کیارستمی که اینا محصول همون گذشتن، یا مهرجویی، این کسایی هستن که ادامه کارشون در زمان پهلوی بوده. به عنوان سال آخر حتی اینم بگم در حوزه ادبیات با شما موافقم که موفق نبودن کاری بکنن، هرچند که در حوزه موسیقی موفق بودن، تونستن سلیقه موسیقیایی مخاطب رو عوض کنن، هرچند که مثلا در حوزه ادبیات هم به هر حال محمد سعید میرزایی و کسان دیگه هم داشتن، حالا افراد دیگه هم مثل موسوی، همین سید موسوی که الان خارج از کشورم هست، خب به هر حال اینا همه علیه رژیمن. الان دیگه علیه رژیم، بله زمانی کنار رژیم بودن دیگه، بله. هرچند محمد سعید میرزایی هنوز با بیت خامنه‌ای تردد داره، رفت و آمد داره، هرچند که هنوز یعنی خودش رو وابسته به حکومت میدونه، هرچند که چندین بار هم حالا در سوشال مدیا خودش سری صحبت ها کرده. نمیخوام وارد اون مسائل بشم. بعد در حوزه چرا نمیخواین وارد اون مسائل؟ به این خاطر که نمیخوام وارد مسائل بشم، چون وقتی بخوام وارد بشم قاعدتاً پای کسانی باید بیاد وسط که پاسخگو نیستن. به عنوان مثال آقای موسوی که در مراسم سالیانه شعرخوانی آقای خامنه‌ای بوده، هیچ وقت نمیاد در مورد این قضیه صحبت کنه. از اون طرف نمیدونم ادبیات یعنی غزل مدرن رو افرادی مثل هومن عزیزی، افرادی مثل رستم بیگلو و دیگران در دهه 70 غزل مدرن رو بعد از منوچهر نیستان سیمین بهبانی و حسین منزوی ادامه دادن و پایه‌گذاری کردن، و بعد این شخص اومد نمیدونم با کارگاهاش، با باندها، با نمیدونم زد و بندهای ادبی، یعنی یکم تخصصی در حوزه ادبیات میشه. بعدم این بچه‌ها یا صحبتشون رو کردن یا اصلا حاضر نیستن که وارد این صحبت ها بشن. دلیل این که حاضر نیستم به این خاطره، اگر میخواید تا من وارد بشم من مشکلی ندارم، مثلا درد میکنه واسه صحبت کردن. خیلی آره، چون خیلی وقتا مثلا خیلی‌ها میگن جلو زبونت یه بگیر. خیلی خلاصه فقط می‌خواستم به تو بگم که من همیشه
در نقد ادبی شخص رو از اثر جدا میکنن. 100%. یعنی شخص هر کاری دلش میخواد بکنه یکی، ولی اثر یه چیز دیگه ای. من میخوام بگم که اثرهای موندنی که در دوران بعد از محمد رضا شاه در ایران در صحنه ادبیات شده، یا به وسیله کسانی بوده که ادامه دهنده گذشته بودن، یا کسانی بوده که گاهی یا در آغاز طرفدار رژیم کنونی بودن ولی بعد تبدیل به مخالفش شدن. این تنها چیزی که دارم میگم. اتفاقا سال آخری هم که میخواستم ازتون بپرسم در همین راستا، سرتا جمله‌مو تموم کنم، در مورد سید مهدی موسوی خب بارها صحبت کردم، با خودش بارها گفتگو داشتم، اگرم بخواد میتونه بیاد در برنامه وضعیت قرمز صحبت بکنه، گفتگو بکنه. خیلی وقتها خیلی‌ها بهم میگن اگر جلوی زبونتو بتونی بگیری خیلی خوب میشه. آقا من جلوی زبونمو بگیرم، جلوی چشممو که دیگه نمیتونم بگیرم. خیلی وقتها وقتی با زبون حرف میزنم با چشم حرف میزنم، خیلی چیزها رو میگم، در نتیجه جلوی زبونمو نمیگیرم که چشم و زبونم که در یک راستا در کنار همدیگه باشن. سوال آخری که ازتون دارم، نگاه کنید با تمام این تعاریفی که گفتید، با تمام این صحبت‌هایی که گفتید، ما می‌بینیم که در یعنی پاشنه طلایی ادبیات مدرن ایران و ادبیات معاصر ایران رو دهه 40 و 50 همه میشناسیم. افرادی که در دهه 40 و 50 اسامی که شما بردید، اسامی که من در ذهنم دارم و بیان نکردم، مثل نمیدونم شاملو، نمیدونم براهنی و گلشیری، دیگران همه کسانی بودن که در دوران محمد رضا شاه پهلوی متولد شده بودن، یا اینکه در دوران پدرشون متولد شده بودن در دوران محمد رضا شاه پهلوی، داشتن مینوشتن ها اینها. و در لابلای صحبتاتون شما گفتید که در جوامع دیکتاتور زده هیچ وقت هنر شکوفا نمیشه. چرا؟ چون که هنر با دیکتاتورها رابطه خوبی نداره. من هم کاملا با شما موافقم. پس چطوره که تمام اینها اومدن این وصله ناجور رو به خاندان پهلوی بستن که اون زمان دیکتاتوری بوده، آن زمان نمیدونم استبداد بوده؟ این تناقض در چیست؟ آیا در چپ بودنشونه فقط؟ نه، ببینید این ناشی از تنبلی فکری یا روشنفکری هستش. یعنی میدونین خیلی آسونه که شما بگید مثلا یه دونه مرگ بر شاه یا شاه دیکتاتوره، بعد یهو میگن شما روشنفکرین و یه شخصیت برجسته هستین. مثلا برای من پیام فرستادن که شما چطور به متفکرانی مثل علی شریعتی و نمیدونم نورالدین کیانوری حمله میکنید. اولا میدونید متفکر که خب معنی نداره، چون همه انسان ها متفکرن. این شما انسانی میشناسی که فکر نکنه؟ همه انسان ها فکر میکنن. و از این گذشته اگه فکری وجود نداشته باشه شما نمیتونین انتقاد بکنین ازش. من برای درست از کسی که متفکر بوده انتقاد میکنیم. ولی تنبلی مخالفان شاه، اینو بارها گفتم، شاید تو برنامه خودت هم گفته باشم، اینه که یه چیز کلی میگن و میگذرن. من برعکس روزنامه نگارم به موارد خاص عقیده دارم. مثلا من اگه میگم مخالف جمهوری اسلامی هستم، یه مقاله می‌نویسم در مورد خاصی میگم این مخالفشم، بعد فردا یه مقاله دیگه یه مورد خاص دیگه، بعد نه به طوری که فله‌ای و کلی. متوجه هستی؟ ولی مخالفان شاه در این 50 سالی که باش مبارزه میکنن و هنوزم الان به زودی میشه 100 سال دارن باش مبارزه میکنن، هیچ وقت مثلا یک بررسی از اصلاحات ارزش نکردن، بررسی انتقادی از دید مارکسیستی یا از هر دیدی که میخوان، از سیاست خارجی، از سیاست اقتصادی، هیچ وقت این کارا رو نکردن. میدونید بنابراین حرف کلی زدن خیلی آسونه، هر کی هر چیزش بخواد میتونه بگه، ولی وارد جزئیات که میشین میبینین واقعا چیزی مثلا مطرح نیستش. امید من این است که نسل جدید ایرانی‌ها بفهمن که سیاست فقط شعار دادن نیست، سیاست فقط اتهام زدن نیست، سیاست فقط چاپلوسی هم نیست. میدونی سیاست یک کار جدی هستش، احتیاج داره به مطالعه، احتیاج داره به فهم، احتیاج داره به مناظره، احتیاج داره به مباحثه. این متاسفانه وجود نداشت. در چه مثلا ما در ایران الان تاریخ کمونیست در ایران تقریبا 100 ساله، ولی اینا حتی آثار مارکس رو نتونستن ترجمه کنن، آثار لنین رو نتونستن ترجمه بکنن، هیچ چیزی نداشتن. از سوسیال دموکراسی صحبت میکنن، مثلا یه آقایی پریروز با من مناظره میکرد، گفت من سوسیال دموکرات هستم. ولی خب میدونید ما در آغاز مشروطه یه گروهی داشتیم اسم اجتماعیون عامیون،
که میگفتن ما سوسیال دموکرات هستیم، از خارج گرفته بودن. ولی شما دیدین یه رساله راجع به سوسیال دموکراسی اینا بنویسن، همچین چیزی وجود نداره، فقط یه شعار و یک کلیشه است. یه گروه دیگه برام نشون که ما لیبرال دموکرات هستیم. خب کو نویسنده لیبرال دموکراتتون؟ به ما بگین لیبرال چیه، دموکرات چیه؟ یعنی همینطوری کشتی یه برچسبی رو بزنیم به خودمون نمیشیم سیاستمدار. موضوع جدیتر از اینه و متاسفانه مخالفان شاه این کار نکردن و این صدمه زد به رژیم شاه، برای اینکه در چه این تصور به وجود اومد در زمان شاه که من خودم شاهدش بودم که ما واقعا مخالف جدی نداریم. مخالفین ما یا میرن سینما رو آتش میزنن یا به پاسگاه ژاندارمری حمله میکنن یا پاسبان سر چهارراه رو با چاقو میزنن یا مشاوران آمریکایی رو با مسلسل میکشن، ولی کار سیاسی نمیکنن، چون اینا کار سیاسی نیستش، کارهای چریکی و نمیدونم به جای خودش هم ممکنه موثر باشه ولی کار سیاسی نیست. بنابراین ما مخالف سیاسی نداریم. این به ضرر رژیم شاه هم بود، برای که رژیم شاه رو مجبور نمی‌کرد که به سیاستش 2 بار 3 بار 4 بار نگاه بکنه، معایبش رو از بین ببره، نکات مثبتش رو مثبت‌تر بکنه، تقویتش بکنه. یعنی میگین شما اگر یه زندگی عادی سیاسی داشته باشین، یک نظامی هست که سر کار هست، یه گروهی هم هستن که منتقد این نظام هست و یه داد و ستدی بین اینا به وجود میاد. هر دو از هم یاد میگیرن، هر دو با هم دعوا میکنن ولی هر دو با هم میسازن. یعنی یه مجموعه‌ای به وجود میاد که میشه یه مجموعه سیاسی متمدنانه. اینو ما متاسفانه نداشتیم. زنده باد. والا من حالا اینم یه مقداری بحث درد و دلی به وجود میاد. همیشه در این 1-2 سال گذشته که تفکرات ملی و ملیگرایان پیدا کردم، همیشه از خودم پرسیدم، تو تنهاییام پرسیدم که در اون 38 سال 39 سال عمرم که از اون 38 سال 39 سال خب به هر حال در 15 سالش که کودک و نوجوان بودم، چرا در اون بازده زمانی چرا هیچ وقت از خودم نپرسیدم اگر زمان پهلوی استبداد و دیکتاتوری بود پس چرا این همه نویسنده و روشنفکر وجود داشت که فضایی برای عرضه آثار هنری و ادبیشون داشتند. صحبت پایانی چیزی دارید آیه؟ و واقعا این سوال واسم تعجب از خودم میکنم که چرا داخل اون پرسه زمانی این پرسش ها رو از خودم نمیکردم و خیلی خوشحالم از اینکه الان کنار هویت ملیم و کنار مردم کشورم و کنار تاریخ کشورم ایستادم. صحبت پایانی هم داشتم، یه تیکه‌ای میخواستم به رولای خمینی بندازم که لابلای صحبت آقای طاهری اصلا فراموش کردم بگم. الان در پایان میگم آقا، به باور من خمینی بیچاره ترین و احمق ترین دیکتاتور عالم بوده. نه شعور اقتصاد داشت، نه درکی از هنر داشت. در هر کدومش، در هر دو، هم اقتصاد هم هنر فقیر بود و هیچی اصلا هیچ هم نگفت و اینجور چیزها. آقا مرواتون به همه روزه بی قضا بلا باشید، درد و بلاتون به جونم بخوره ملت شریف ایران. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.